تازه در یک شرایط اجتماعی مطلوبی که به وجود خواهد آمد به همت جوانان ما در ایرانی که دور است و دیر نیست، خیلی طبیعیه که ما میتوانیم و میباید یک فدراسیونی مثلا با کشور، اگه فدراتیو لازم است، اینجوری لازمه که این تکه های جدا شده از ایران با ایران مادر این پل های ارتباطی قوی در قالب یک فدرالیزم به وجود بیارن. دشمنم از همین میترسه، نه اینکه کسانی خیال کنن که از این جنایاتی که نظام حاکم بر ایران انجام میده اونها میتوانن به عنوان حقوق بشر، به عنوان حق آموزش زبان به زبان مادری بچه ها این خواب تزویر ایران رو ببینن. نه همچه خبران نیست. بله ارزم به وجود شما که خیلی پیشتر از یکی این آقایون به یه حرفا بیفتن سر کیسه های دلار هم شل بشود و میز ایران هم نقشه تزویر شده ایران رو به زیر میز بده دست آقایون، بزرگترین و نمایندگان فرهنگی آذربایجان عزیز ما تکلیف ها روشن کردن، به خصوص شهریار. بله دقیقا. و گفت و کسانی که خیال میکنن که اگر واژه آذربایجان به جای دارزال با زه نوشتن بنابراین، یا یکی گفت آذربایجان جنوبی و یکی هم پیشاهنگ شد که کانون نویسندگان آذربایجان جنوبی تضییع کنه، خب به حسرت من ناگزیرم المأمور و معذور بگویم. میدونین چرا؟ چون با وسایل ارتباط جمعی که حالا هست بسیاری از اینها مشکل معرفتی ندارن، هم مشکل شخصیتی دارن. بله. یعنی امروز روز میدانن که اگر قرار باشه که یه جمله هم امشب بگیم و بعد اتفاقا بی‌ربط هم نیست با انقلاب مشروطیه، بله، این که اقوام ایرانی موجود در مستقل شده و در ملت ایران رو بفتواده این آلیاژ ملت ایران که اقلن 1500 سال بیشتر عمرشه در این صورت جدیدش، این البته خودم گفتم 3000 است که ما ملت ایران هست. بله. بعد اینا توجه نکردن که اگر تفاوت، ما همیشه گویش های محلی داشتیم، حتی گویش بالاتر ما زبان داشتیم. بله. خب اما نکته جالب اینه که همواره زبان ملی ما فارسی بوده نه زبان رسمی ما. این به طور خیلی دقیقی همه آثار فرهنگی ما وقتی از ایران داریم صحبت می‌کنیم به زبان فارسی بوده. آثار دیگه هم داریم، به آثار مکتوب دیگه زبان‌های دیگه چهده، حالا مال او بحث تفصیلیه که من به وقتی به جزی خواهم پرداخت، ولی الان میخوام اینه بگم اگر بخوایم توی لحظه شناسی و گویش شناسی نگاه کنیم، ما بیش از 50 تا گویش داریم در همین ایران اکنون. اگر یکی بگوید که در کنار آموزش رسمی ملی که طبعا با زبان فارسی و این حکم تاریخ نزد بخشنامه دولتی اون با شاهنامه و با قبل از شاهنامه هم تعیین شده، اگر کسی بگوید که فرزندان آذربایجان عزیز حق دارن که خواندن نوشتن با زبان مادریشون هم داشته باشن، خواستی کاملا به جاست. بله. همچنان در کردستان ما، همچنان در بلوچستان ما، هم در هر جای دیگه. این یک مسئله تدریس زبان مادری هم در آموزش رسمی کشور لازم است. بله تأیید هم می شود و درست هم است و انسانی هم است. اما اینکه آموزش رسمی با زبانهای بومی باشه، معناش اینه که ما 59 آموزش رسمی کشور، یعنی زبان مدرسه، یعنی زبان دبستان، دبیرستان، دانشگاه. معنای این کار اگر یک در هزار هم انجام شدنی باشه، معناش اینه که ما رو تحصیلانی
دوره دبیرستان تنها به زبان لوری خوندن نه به زبان فارسی، اینها جز در لرستان در داخل بقیه کشور نمیتوانند زندگی کنند. یعنی قطع شدن کشور، محدود شدن توانایی ها برای هر فرد اون بخش. اصلا محدود شدن توانایی علمی هم همچنان علمی این دیگه پاش هم نمیتونه بذاره اونجا. در این بیش از این که مغلوط باشه خنده آورم هست. بیشتر از اون خنده آوره. بله، اما باز هم میگویم که نه، این خبرها نیست. و یکی از مقاطعی که میتوانست این کار را انجام بشه همین سر انقلاب مشروطیت. بله. نه سواران بختیاری خواستن استان فارس رو مستقل اعلام کنن، نه سربازان سپهدار تنکابونی که از شمال آمدن. آخه پراستی آدمی بایستی نمیدونم کور باشه قطعا، که خیلی ترکیب عجیبیه. مجموع نیروهای شمال از اونجا نمیشه سپهدار تنکابونی بگوید که گیلان و مازندران، حالا که احمد مدنی شاه این کار کرده، اینها ما استقلال خودمون نمیخوایم، میخوایم جدا شیم. بعد ما خود مختاری میخوایم. بله. سواران بختیاری با اون همه ورزیدگی های نظامی که دارن هرگز چنین سخنی نمیگن. بله. میان که انقلاب و ایران رو نجات بدن. ستارخان خودش اونجا در رأس همه نشسته. ستارخان در رأس همه اینا. خب. بله. با این پیشینه خیلی بایستی اگر مزدور نباشه و سرسپرده، اون وقت آدم اهل شوخی و تفریح باشه که این بله مزیح میمونه. بله، که این حرفای بیمزه رو مسخره. بله. هر حال آوان ما و یادمون باشه که امروز روز از این سخن نباید غفلت کرد و هر روز باید تکرار کرد که گفتمان غالب در خیابان‌های تهران به صدای بلند اعلام شده. وسیله جوانان ما، دختران ما، پسران ما، حتی با اون بانوی سنتی که تکی مقفای بزرگی در دست که تو در سال 88 تصویر سرگز از یاد من نمیده که افتود من رأی ندادم که بخواهم رأیم را پس بگیرم، من آمدم کشورم را پس بگیرم. دقیقاً این فریاد یکایک ایرانیان. و بعد جوانای ما را میفتن و فراموش نمی کنن که بگویند نه غزه نه لبنان، جانم فدای ایران. و فراموش نمی کنن که بگن جمهوری ایرانی، یعنی جمهوری ایران. بله، جمهوری واقعی برای ایران. بله، ببینید. و گفتمان اکنون امروز ایران خوشبختانه در وجه غالب که نگاه میکنین، به ویژه زنان ما، دختران، جوانان ما، همه آمدن که بگوین ما همه به عنوان شهروند ایرانی دارای حقوق یکسانی. بله. گر مسلمان و شیعه و معتقد به ولایت فقیه و ارمنی و بهایی و زرتشتی و اینا نداریم، ما همه فرزندان ایرانیم و شهروندان ایرانیم و قانونی که میتواند و میباید در جامعه ما مستقر شود حقوق کامل شهروندی. و این حقوق کامل شهروندی یعنی فاتحة الکتاب همه خوابهای پریشونیه که به عنوان عرض میشه که به نامهای فدراتیو و اینها و این خودمختاری ها و چوچ ها مطلب میشه. بله. چون وقتی که هر ایرانی با شناسنامه ایرانی از تمامی مواهب ملی یکسان برخوردار شد، دیگر جایی هیچ سخنی باقی نمیماند که این قوم باید حقوق ویژه خودش بشه، مگر اینکه اصلا حقوق به ایران ناراحت شند. بله. بله، حقوق به ایران مزدوران. اصلا قومیت به لحاظ حقوقی دیگه معنا نداره. بله. اصلا نکته مهم اینه اکثر این افراد اولا به قول خودشون اینا جهانبینی داشتن، یا به قول زنده‌یاد خلیل ملکی انترناسیونالیست بودن، که وقتی از روسیه برگشت
گفتن اونجا چه خبر بود، اونجا خیلی خوب بود. در این انترناسیونالیست، ناسیونالیستش اونا بودن، انتراش ما بود. حالا این جماعتی که قبلا هم اینجوری فکر میکردن، الان فرق گرایان و زبان پرستان، و بعد هم کاش که استقلال فکری داشتن. آدم باز میگفت خب نحوه تفکری، و همه اینا رو اکثرا نگاه میکنید، اون فعالینشون و سردسته هاشون وابستگان و مزدوران بیگانند. استقلال یک ذره در وجودشون نیست. آدمای به شدت حالت، در بهترین حالت، در بهترین حالت جامعه ای که همه هستیشو گذاشته برای شعب شناسی، برای ایجاد یک جامعه مدرن، برای مدرنیته، جامعه ای که با هستی و نیستیش خون میدهد که بر مدیریت اجتماعی بر بنیاد ارزش های فردی دقت کنید. بله. انسان به ما و انسان دارای ارزشه. در چنین گفتمان سیاسی در بهترین حالت که هیچ کسی مأمور هیچ جایی هم نباشه، اینا دارن بازگشت میخوان بکنن به خان و خانبازی. چون دقت میکنیم که وقتی که اینا در بهترین حالت دعوت میکنن به قبیله گرایی، گرایی اصلا بسیار مسخره است. در هر حال در آستانه دوست، یعنی در پیوند با انقلاب مشروطیت، شعر با ستارخان رو میخونم. بله بله، سروده بسیار زیبا. در یاد به یاد بود 74 سالگی انقلاب مشروطیت سروده شده در مرداد 58. گفتنی است که این شعر در بازپسین شماره آیندگان چاپ شد و دیگر آیندگان با سردبیری فیروز گوران، یادشان بخیر. حالا یک تصادف شیرینی هم پیش آمد که یه اتفاق افتاد که رادیو داشت در اخبار روز 13 مرداد، بله مرداد، در حقیقت مرداد، داشت میگفت که فردا هنوز آخونده مسلط نشده بودن گونه. رادیو در اخبار داشت میگفت که ساعت 2 که به مناسبت 14 مرداد هر سال که جشن ملی بوده است، داشت یک برنامه میگفت. یک دفعه من دیدم که ای داد میداد، یک چیزی به ذهنم گذشت و که از ستارخان به یادم افتاد که مثل این که و روزهایی هم بود که سرکوب از سوی حکومت واقعی که دولت موقت به پشیزی نمیگرفت، سرکوب واقعی به همه نیروهای انقلابی آغاز شده بود. و بعد من در تدائین شد به ای بابا که بعد 74 سال داره واقعی پارک اتابک تکرار میشه تو اینها. و بعد این شعر جوشید در ذهنم در همون امیرآباد شمالی کوچه سوم شماره 10 که به حسرت بارم بوهه کتاب های من به همه سیاسی ما مصادره شد، مصادره شد به همراه بل. کتاب ها بل. بله، البته در حقیقت با مصادره شد همراه با میهن. بله خانه ما خانه بزرگ. اما میخوام اینه بگم که یک کاری پیش آمده بود که به مشورتی دوست ارجمند ما فیروز بوران در دبیر آیندگان تلفنی به من اطلاع داد که بیا اونجا، و ما رفتیم و او قضایای داشتیم بررسی میکردیم که او جای گفتنش اینجا مسئله یعنی. و بعد این شعر که دست من بود همراه من خودم برده بودم، رفتم یک کاغذ یه دربی هم دیدی یاد داشت کنم تو دفتر ایشون که در خیابان سیمتری جایی که خیابان شاه قرد میکنه خیابان سیمتری، من نام های او کدرستش میگم طبقه پایین جمهوری بود. خیابان جمهوری، بله خیابان طبقه پایین چاپخانه بود و دوم تحریریه بود و اون بالا هم دوتا اتاق بود که تحریریه نبود. این شعری ترمد با ستارخان ایدید از من پرسید این چیز، گفتم اینه همینه که تو نداشتی من پاید.